هوا طوفانی شد و دیگه دو لخت و مثلا ما این مردم شبگون میگم تصادف امروز چاشتم قروتی خورده بوده برف هم دیگه قدرت خدا بوده برف که خدا میدن زیر پام 10 متر برف 15 متر برف یک دفعه یکی با صدا کرد گفت شما نفرا کینم به خود بالا کنه همه خدا می غفار که پلی هم میرن نماز به خود غفار گفتم که این فیر کات دیگه امی 40 میل سر بگم اگه 40 میل سر سر کو پین کنم تو بالا ور بار کرد خب زنده بگیرفته مشتخان بود خدا یادم مروان که گفت برو اسب بیار این را به طرف اسب بدم یک دیگه کلاه دیدم که بافتاد دیگه پرخون که مرمی خوردم پینا کردی از اینجا بیرون دیدم که داد چیا خوب گفت جنازه من نمونم اینجا مرمی به کسی زیر بغلی بود مرمی خودم دیگه همین دیگه پاس کردم همین مکتوب رو گذاشتم برو تاپر هم گذاشتم این مخابره با خیلی گفت باشه مخابره روشن کنه بعد کنه یک کاسه به تماس چه با ما کمک شي بده مخابره صدا کرد که فیرا کی میگه گمان فکر کردن خب نو شریک دام فیرا که کردن یعنی به اندک فشار تی میکنه یک دفعه اینا راه رو بم میکنه انسان که میرسه از صبر و حوصله و از مقاومت و از استقامت و از این چیزا به جای میرسه. هنوز هم فرهنگ اصیل هرات صندلی یا کرسی پابرجا هست و اوی از هموطنان عزیز که از بیرون از کشور برنامه رو تعقیب میکنیم واقعا جای شما خالی گوشتان هزار میخندید باور کنیم. اینا هم تا جایی که جا داشته که نوش جان کردن